سلام رفقا، چه خبر ها؟ این ویدیویی که دارید میبینید در مورد اتفاقات و حواشی دنیای کشتی کجه. پس قبل از شروع ویدیو رو لایک کنید و اگه تازه با کانال من آشنا شدید روی دکمه سابسکرایب بزنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. سونیا دویل اعلام کرده که شنبه‌ای در نیوجرسی با عشقش تونی، که فامیلی تونی زیاد به فارسی جالب نیست، مراسم عروسی برگزار کردن. توی این مراسم 140 مهمون دعوت کردن که کشتی‌گیرایی مثل شارلوت فلر، آندراده، بیلی، مانتز، بیانکا ولر، لیو مورگان و بقیه حاضر بودن. جالب، سونی از ازدواج قبلیش دو فرزند داره که الان به نظر سونیا نقش پدر خانواده رو بازی میکنه. روزهای عجیبیه دیگه. همسر دمیز ماریس اعلام کرده که متاسفانه درگیر تومورهای مرزی تخمدانی که یه نوع نادر و خطرناک از پیش سرطانش شده. ماریس توی سوشال مدیا در مورد وضعیتش توضیح داده که جالبه بدونی دکتر ماریس که ماریس اونو یه ابرقهرمان، باهوش، با استعداد، صبور و دلسوز معرفی میکنه، یه خانم ایرانی به نام تایس علی آبادیه که توی سایت خانم دکتر بری در مورد مسیر زندگیش صحبت کرد. همونطور که از علایق براک لزنر با خبر شدید، مثلا فکر کن بچه‌هاش بیان ازش بپرسن بابا برای چی کریرت به فاک رفت، براک هم در جواب بگه شاش فرزندانم. براک از اینترو شوهای WWE حذف شد. توی شو اسمکداونی که گذشت به جای تصویر براک لزنر از تصویر الی نایت استفاده شد. اینطور که به نظر میاد براک لزنر باید چندین سال صبر کنه که شاید هوادارا این اتفاق رو فراموش کنن که بتونه مسابقه داشته باشه و یا به عنوان هال آف فیم معرفی بشه. اما در حال حاضر هیچ کدوم از این اتفاقات نخواهد افتاد. هر کمپانی که الان بخواد با براک همکاری کنه در جا میره زیر سوال و نتیجه منفی میگیره. مرد مرده اندرتیکر با لباس کامل کرکرش در WWE به عنوان بخشی از سیزن کاپ ریاض در عربستان سعودی حاضر میشه و از جام قهرمانی رونمایی میکنه. مسابقه بین النصر و الهلال بوده که با نتیجه 2-0 به نفع الهلال به پایان رسید. هكذا اقدم كأس هذه البطولة هذه الكأس التي بعد حفل موسیقی مع اندرتیکر. طبعا جدیدن چلسی گرین حرفای جالبی زد و خبر از این داده که ممکنه مت کاردونا، شوهرش که با اسم زک رایدر احتمالا بیشتر بشناسیدش، به WWE برگرده. چلسی گرین یه حقیقت هم فاش میکنه که چون کاناداییه، برای اینکه ویزای خودش رو توی آمریکا اوکی کنه طی 8 سال پروسه گرفتن گرین کارت با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم کرده که بوم، روزگار مت کاردونا رو میذاره جلوشو. چلسی این فرصت رو دو هوا میقاپ و فقط برای گرفتن گرین کارت آمریکاش با مت کاردونا ازدواج میکنه که ریاکشن مت کاردونا بعد فاش شدن این حقیقت جالبه. That's why you married Matt. So that's why I married Matt. I've got my green card. I'm out. I'm out of here. شاید برای همین موضوع گرین کارت که اسمش گذاشتن چلسی گرین. کمپانی 2K تریلر جدیدی از بازی WWE 2K24 منتشر کرده که توی این تریلر صحبتهایی که در مورد بازی کرده بودن بخشایش رو نشون دادن، مثل وجود نو مسابقه آمبولانس مچ، درگیری 4 نفره توی بکستیج و پرتاب وسایل، پرش روی چند نفر خارج از رینگ و در دسترس بودن بیش از 200 سوپرستار که قراره محمد علی کلی هم در بازی باشه، احتمالاً به خاطر رسلمنیا یکی کاراکترش در بازی قرار گرفته. همچنین تا به الان 11 مسابقه برای شوکیس بازی به طور رسمی معرفی شده که 5 مسابقه دیگه هم احتمالاً در بازی قرار خواهند گرفت. در مجموع تا به الان 16 مسابقه برای شوکیس 40 سال رسلمنیا ثبت شد. گویا مسابقاتی از براک لزنر هم در شوکیس قرار گرفته بوده که اجبارتاً حذف شدن.
هم کاراکتر براک هم کاراکتر وینس از بازی WWE 2K24 هست شد. ایوا دختر راک تهدید به مرگ شد. ایوا به این دلیل اکانت توییترش رو پاک میکنه و میخواد که دست از سرش بردارن چون مشغول اجرا کردنش شده. همونطور که نمیدونید ایوا با 22 سال سن در مقام مدیر کل NXT قرار گرفته و به دلیل اتفاقاتی که توی هفته اخیر افتاد کودی اومد و به رومن گفت من کارمند رو میخوام اما نه در رسلمینیا، که بعدش راک اومد و میخواستن رسماً مسابقه راک در مقابل رومن رو ثبت کنن و کودی رو بندازن تو باقالیا. بعضیا دختر راک رو به مرگ تهدید کرد. آدم های احمق همه جای دنیا هستن. راک هم به این اتفاق واکنششون میده و خلاصه گفته که هر اتفاقی که توی رینگ میفته توی همون رینگ و بخشی از استوری خارج از رینگ میشه و حرف زدن مسائل رو حل کرد. علاوه بر این خبر یه شاسکول دیگه پیدا میشه که هو شدن راک توی پرس ایونت رو میچسبونه به یه داستان دیگه که راک هم به این حرفا واکنششون میده و با دستشویی کردن تو سناریو WWE داستان خیریش با اوپرا رو با نوشتن توماری باز میکنه. دو هفته پیش جان سینا توی برنامه لوگان پال حاضر میشه که توی این برنامه لوگان از جان سینا در مورد عکسای عجیب غریبی که توی اینستا پست میکنه سوال میپرسه که یکیش تصویر یه خرس چاق بوده که جان سینا دلیل پست کردن این عکس رو اینجوری توضیح میده که توی ونکوور به مدت 10 روز پیش خانواده‌اش بوده که توی این 10 روز فقط غذای ایرانی خورده و چه حسی بهش دست داده بوده. اگه نمیدونید همسر جان سینا شقایق شریعت زاده از اسمش مشخصه ایرانی و اینجوری شده که جان سینا با غذای ایرانی آشنا شده. یه چیزی هم توی پرانداز بگم، نمیدونم کدوم دلغکی که گفته اسم همسر جان شهرزاده. تو سند ازدواجشون چنین اسمی وجود نداره. گویا کمپانی WWE برای لحظاتی تصویر مچکارت الیمینیشن چمبر زنان رو در سایت به طور رسمی به نمایش میذاره که با این کار تمام مسابقاتی که قراره تا الیمینیشن چمبر برگزار شن رو اسپویل میکنن. اینطور که از تصویر مشخصه قراره در مسابقه الیمینیشن چمبر زنان بکی لینچ، بیانکا بلر، لیو مورگان، تیفانی، ناومی و جید کارگل در مقابل هم قرار بگیرن که برنده این مسابقه سر کمربند زنان با ریا ریپلی یا نایا جکس در رسلمینیا 40 مسابقه خواهند داد. این بود اخبار دنیای کشتی کج. امیدوارم روز خوبی رو شروع کرده باشید. دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب منو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارشو فعال کنید و این امکان وجود داره که از طریق سایت raymeet.com/thegame666 دونیت کنید و تا ویدیوی بعدی خوش خبر باشید.